بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی حبیبنا و مولانا رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. سلام و صد سلام و درود به شما عزیزانی که در این سفرنامه زیبا به تاریخ پرشکوه خودمون ما را همراهی میکنید. عزیزان، امروز میخواییم در مورد شخصیتی حرف بزنیم که اگر در کل تاریخ و در کل سرزمین فارس و خراسان عزیزمون غیر از ایشون نمی بود، ما این افتخار رو به خودمون میدادیم که در بین همه ملت ها به ایشون بنازیم که ما همچنین شخصیتی داریم. ایشون گرچه که 62 سال بیشتر عمر نکردن، اما کتابی رو جمع آوری کردن و کاری کردن که واقعاً قابل تقدیر هست و شاید در کل کره زمین لحظه‌ای نباشه که هزاران نفر اسم ایشون رو نبرند و براشون دعا نکنند، رحمه اللهی نگند یا رضی الله عنهی نگند. با یک قصه بسیار زیبا این حکایت رو شروع میکنم و این قصه در بغداد صورت گرفت. اهل بغداد خب آوازه ایشون دنیا رو گرفته بود و اهل بغداد خبر شدن که ایشون وارد شهر بغداد میشه. اهل علم و اندیشه و دانش و شاگردان و دانشجویان اون زمان جمع شدند، گفتند که ایشون که اینقدر اسمش هر جا پیچیده، بیاییم ما امتحانش کنیم. یک امتحان بسیار سخت و مشکل که عزیزانی که با علم حدیث آشنایی دارن میتونن این رو درک کنن. یک حدیث رو شما بخونید آسونه، یه حدیث رو حفظ کردید و میخونید انما الاعمال بالنیات. خب یه حدیث حفظ کردید و خوندید. و اینی که باز حدیث رو با سندش بدونید که این حدیث رو فلانی از فلانی از فلانی از فلانی نقل کردند از صحابی پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، مثلا حضرت عمر، و حضرت عمر میگن که من شنیدم که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چنین فرمودن. حالا اگر یک کسی بیاد این حدیث رو نقل کنه، در این سندش که بهش میگن این به اصطلاح رابطه ما یا صاحب کتابی که در حدیث نوشته شده با رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، این مسیر رو بهش میگن سند. در این سند بیاد یک نامی رو جابجا کنه یا سند یک حدیث رو بذاره روی حدیث دیگه. خب اینو تشخیص دادن دیگه یک عقل بسیار عبقری و یک هوش و ذهانت بیمانندی میخواد. این دانشجویی که میخواستند این امام بزرگ رو امتحانش کنن، اومدن چیکار کردن؟ 100 تا حدیث انتخاب کردن، سندهای این حدیث ها رو جابجا کردن. احادیث همشون درست، حدیث ها همشون حرفای ثابتی هست از پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم، اما این راهی که به ما رسیده، این حدیث رو گذاشتن روی این حدیث، مال اینو گذاشتن روی این حدیث، رو اومدن و این امامی که تازه وارد شهرشون شده بود در یک جلسه بسیار بزرگ اومدن و از ایشون میپرسن که امام، شما که به اصطلاح امام حدیث هستید، متخصص هستید و فلان هستید، حدیثی اومده از رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، فلانی از فلانی از فلانی روایت کرده، حدیث هم این. ایشون میگفتن که نشنیدم. نفر اول 10 تا حدیث آورد، ایشون گفتن که هیچ چیزی رو اینا رو قبول ندارم. نفر دوم اومد 10 تا قبول ندارن. نفر سوم، چهارم، دهم، 100 تا حدیث یکی رو قبول نکرد. مردمی که اونجا بودن گفتن که عجب، این امامی که 100 تا حدیث یکی رو نشنیده. بعد ایشون برگشتن و به اولی گفتن آقا شما بلند شید، شما حدیث اولی که فرمودید گفتید فلانی از فلانی از فلانی از رسول الله علیه وسلم، این حدیث، این متن حدیث درست است،
اما این به اصطلاح سند اشتباه است. این متن حدیث یا این سخن پیامبر رو فلانی از فلانی از فلانی از فلان صحابه از رسول الله صلی الله علیه وسلم نقل کردن. اما اون متنی که شما، اون سندی که شما آوردید هم درسته، اما با اون سند یه حدیث دیگه اومده که اون حدیث اینه: 1 2 3 4 10 تا، نفر دوم، نفر سوم، نفر چهارم، نفر دهم، 100 تا حدیث رو از سر نو با سند درست، با متن درستی که مال اون سند هست ذکر کردن که همه دهنها وامون، همه چشمها وامون که خدایا وار الها چه هوشی، چه ذکاوتی و چه عقلی دارد این محمد ابن اسماعیل بخاری. بله، ایشون بودن محمد ابن اسماعیل بخاری، بزرگترین عالم حدیث تاریخ بشریت، کسی که کتاب حدیث ایشون بزرگترین کتاب بعد از کلام الله مجید شناخته میشه. امامان و اساتید بزرگ حدیث که ما به برخیشون اشاره کردیم، مثل امام مسلم، امام ترمذی و امام احمد به سلام ابن ابی العاص و غیره و غیره، از جمله شاگردان ایشونن. ایشون در محضر امامانی چون امام احمد ابن حنبل، امام علی المدینی، یحیی ابن معین و اسحاق ابن راهوه به اصطلاح نشستند و کسب علم و فیض کردند. این محمد ابن اسماعیل بخاری به طور غالب در سال 194 در بخارا از سرزمین خراسان دیروز به دنیا اومدن و در سال 256 در سمرقند چشم از جهان فرو بستند. یعنی در ایشون از علمای قرن 3 هجری محسوب میشن. امام ابو عبدالله محمد ابن اسماعیل بخاری از جمله بزرگترین علما و حفاظ علم شناخته میشن که علما در وصف ایشون حرفهای بسیار بسیار جالبی دارند. امام احمد ابن حنبل میفرمایند که از سرزمین خراسان کسی مثل محمد ابن اسماعیل بخاری بیرون نیومده. یعنی سرزمین خراسان نتونسته عالم و عالم برجسته‌ای چون محمد ابن اسماعیل بخاری دوباره به دنیا بیاره. این همه انسان بسیار فریخته و انسان بسیار باهوش و ذکاوتی که در واقع محمد ابن اسماعیل بخاری تربیت یافته مادرشون هستند. ایشون در کودکی پدر بزرگوارشون که اهل علم و فضل بودن و عبدالله ابن مبارک رو دیده بودن و از علمای اون زبان مثلا زمان خودش کسب علم فرموده بودن و روایت هایی از مالک ابن انس هم دارن، پدرشون در وقتی که مثلا محمد ابن اسماعیل عمری نداشتند وفات کردند. مادر بزرگوار اومدن فرزند رو خوب تربیت کردند. در همون کوچیکی قرآن رو حفظشون دادن. 10 ساله بود که شروع کردن به حفظ متون و احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. بعدش فرزندش رو گرفتند و رفتن به سفر حج، رفتن به مکه مکرمه. مادر و برادر از اونجا برگشتند و محمد ابن اسماعیل بخاری رو گذاشتند در مکه مکرمه که اونجا کسب علم و دانش بکنه. بعد ایشون منتقل شدند به مدینه منوره. در مدینه منوره در محضر علما و اساتید بزرگوار اون روزگار نشستند و شروع کردند به ثبت احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم.
ایشون سفرهای متعددی داشتند، به شهرهای مختلفی سفر کردند، به بغداد، به بصره، به کوفه، دمشق، قدس، فسطاط و منطقه حجاز. ایشون سفرهایی داشتن، نیشابور و بخارا که به اصطلاح مناطق خودشون بودن، سفرهای متعددی داشتند و هر جایی که عالمی میشنیدند که متخصص است در حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میرفتن نزد ایشون و کسب علم و دانش میکردند. و بزرگترین شاهکاری که ایشون به جا گذاشتن، کتابهای زیادی دارن، شاهکاری ایشون کتابشون هست الجامع الصحیح که مشهور است به کتاب صحیح بخاری، که در این کتاب ایشون بیش از 7593 حدیث رو، طوری که استاد بزرگوار محمد فؤاد عبدالباقی شماره گذاری کردن، ایشون جمع آوری کردن در این کتابشون که این 7000 اندی حدیث که اینجا اومده حصیله چند صد هزار حدیثی هست که ایشون با به اصطلاح اسانید مختلف اینا رو روایت میکردن و داشتن که و تنها در کتابشون اون احادیثی رو آوردن که هیچ که نمیتونه در اونها شکی داشته باشه، اونقدر دقیق بودن. یک قوانینی گذاشتن برای انتخاب احادیث صحیح که واقعا بیانگر شاهکار علمی ایشون و در عین حال اون اهتمامی که علمای مسلمون در طول تاریخ برای حدیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتن که چقدر با دقت سعی می‌کردن احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو جمع آوری کنن تا نکنه هیچ گونه به اصطلاح اشکالی یا واردی بر به اصطلاح موردی بر احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وارد بشه. و امام ابو حاتم رازی در وصف محمد ابن اسماعیل بخاری می‌فرمایند که وارد عراق انسان برجسته و عالم و حافظی نشده مثل محمد ابن بخاری، یعنی سرزمین عراق فردی به علم و دانش ایشون رو تا حالا ندیدن. و ایشون سفرهایی هم به بصره داشتن، به شام، به حجاز، به کوفه و هر جا که می رفتن مورد احترام و استقبال هم مردم و هم علمای اون سرزمین قرار می گرفتن که چقدر برای علما عزیز بود که محمد ابن اسماعیل بخاری وارد شهرشون میشه، تا هم اهل شهر و اهل علم و اهل فضل و علما میشنیدند، همشون جمع میشدن، می اومدن در محضر ایشون و احادیثی که ایشون روایت میکردند رو می نوشتن و به اصطلاح قوانینی که ایشون گذاشته بودند به اصطلاح در اختیار احادیث و در اینی که حدیثی که انتخاب میکنند باید چقدر دقیق باشه و هیچ گونه موردی به اصطلاح توش نباشه، این قوانین رو هم یادداشت میکردن که به اصطلاح نکنه که احادیث ضعیفی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نسبت داده بشه. البته یه موردی که برخی از عزیزان متوجه نمیشن و اینی که وقتی میشنوند که مثلا امام بخاری چند صد هزار حدیث حفظ داشتن، میگن آقا چند صد هزار حدیث چطور مثلا این همه به اصطلاح سخن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به اونا رسیده باشه. یه موردی که به اصطلاح هست در عرف یا در سیستم به اصطلاح علمای حدیث، وقتی میگن یک حدیث یعنی یک حدیثی که یک سند داره و یک متن داره. الان همین یک متن، همون حرف رسول اکرم صلی الله علیه و سلم، اگر 10 تا صحابی شنیدند و از 10 روایت مختلف، از 10 راه مختلف این حدیث به ما رسیده، این در واقع 10 تا حدیث شمرده میشه. حدیث متن شیکی هست اما 10 تا روایت داره، با هر یکی از این روایت ها این حدیث یک حدیث شمرده میشه. و
به اصطلاح علما و اندیشمندان در وصف امام بخاری خیلی حرفا دارن که همشون بیانگر حفظ و عقل و درایت و لطفی هست که خداوند متعال به این امام بزرگوار داشتن. خداوند متعال کتابشون رو حفظ فرمودند و وعده دادند به ما مؤمنان که انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ما این قرآن رو فرستادیم و ما حفظش میکنیم و از حفظ قرآن کریم حفظ سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم است. بسیاری از آیات قرآن کریم رو باید رسول اکرم صلی الله علیه و سلم برای ما بسط بدن تا ما بدونیم. قرآن کریم حرف از نماز میزنه اما نمیگه که اوقات نماز چقدر هست، چه وقتایی باید نماز خون، چه جور نماز خون. قرآن حرف از زکات میزنه اما تفصیل و موارد ریزکاری های زکات رو باید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به ما یاد بدن. اینه که حفظ احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و فرموده های رسول اکرم جزئی از حفظ قرآن کریم هست. واسه همینه که به اصطلاح خداوند متعال افراد ویژه‌ای رو تربیت کردند که احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم رو برای ما جمع آوری کنند که یکی از عمده ترین این افراد امام بخاری هست. امام ابو عبدالله حاکم نیشابوری در وصف امام بخاری میفرمایند که هو امام اهل الحدیث بلا خلاف بین اهل النقل. هیچ که روی این حرفی نداره و اختلافی نداره که امام بخاری سرکرده و کدخدای علمای حدیث هست و امام حدیث هست. امام ابن خزیمه که به اصطلاح صحیح ابن خزیمه رو ترتیب دادن، ایشون میفرمایند ما رأیت تحت عدیم السماء اعلم بحدیث رسول الله ولا احفظ له من محمد ابن اسماعیل البخاری. در زیر سقف آسمون من کسی رو سراغ ندارم که مثل امام محمد ابن اسماعیل بخاری در علم حدیث و در دانش حدیث سرآمد باشه و همچنین در حفظ احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم. امام مسلم نشابوری خودمون در وصف به اصطلاح امام بخاری هر حال شاگرد امام بخاری هستند، میفرمودند که به امام بخاری میفرمودند دعنی اقبل رجلیک یا استاد، اجازه بده که من پاهای شما رو ببوسم به این زحمتی که شما متحمل شدید در مسیر به اصطلاح جمع احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. خود امام بخاری میفرمایند که من هیچ حدیثی رو در کتاب نه آوردم نه نوشتم مگر اینی که قبل از اون نوشتن و ثبت این حدیث، بعد از اینکه مطمئن میشد که این حدیث درسته، سندش درسته، متنش درسته، هیچ شکی در این نمیشه داشت، بعدش میرفتن غسل میکردن برای هر حدیثی، غسل میکردن، 2 رکعت نماز میخوندن، دعا میکردن، بعد اون حدیث رو مینوشتن و میفرمودن لا اعلم شیئا یحتاج الیه الا وهو فی الکتاب والسنه. هیچ چیزی که نیاز ما باشه در دینمون و در دنیامون من سراغ ندارم مگر اینی که در کتاب خدا و در سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اون رو میدیدم. انسانی که در قرآن و در سنت تبحر داشته باشه همه یک گره های زندگی براش قابل حل هست، برای همهشون یک جوابی داره و میتونه اونا رو در سایه قرآن و تعالیم قرآن و تعالیم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به اصطلاح درک کنه. و میفرمودند که ارجو ان القی الله ولا یحاسبنی انی اغتبت احدا. یکی از صفات امام بخاری این بود که ایشون هیچ وقت در عین حالی که انسان بسیار زاهد و پرهیزگار و متقی بودند هیچ وقت زبانشون رو به این و اون مشغول نمی کردن، غیبت این و اون رو نمی کردن، بدی این و اون رو نمی گفتن هرگز. و می فرمودن ما اردت ان اتکلم بکلام فیه ذکر الدنیا الا بدأت بحمد الله و الثناء علیه. و هر وقت هم که می خواستم حرفی بزنم با حمد و ثنا و الهی حرفم رو شروع می کردم. یعنی انسانی که همیشه در فکر دین و عبادت و در اخلاقش سرآمد، در زهد و تقوا و پرهیزکاریش سرآمد، در
علم و دانش بسیار کوشا و همیشه امیر بخارا و همه از ایشون استقبال میکردند. وقتی که به بخارا برگشتند بعد از اون که این همه نام بزرگی رو برای اهل بخارا ثبت کرده بودند و سرآمد جهان شده بودند، هر جا شهره محمد ابن اسماعیل بخاری بود، امیر بخارا از ایشون استقبال بسیار شاهانه‌ای کردند و در مسیری که ایشون می اومدند روشون مثلا شیرینی می ریختند و ازشون استقبال می کردند و واقعا هم جا داشت که از همچنین انسان وارسته‌ای که این همه زحمت کشیده بود برای حفظ احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چنین استقبال بشه. امام بخاری در 20 یولیو 810 یا به اصطلاح متولد شد که گفتیم که همیشه در تولد ائمه یا شخصیت‌های بزرگ تاریخ تقریبی است، اما وفات ایشون در اول شوال 256 هجری مصادف با 1 سپتامبر 870 بود. خداوند قبر ایشون رو منور بگردانند و انشاءالله در غریق رحمت ذوالجلال و الاکرام باشند. نام نامین امام بخاری فخر جامعه فارس زبان ماست و همه جهان اسلام به ایشون فخر می کنند و هر جای دنیا امروز ما می بینیم که احادیثی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نقل میشه، به هر حال ذکر احادیث پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم لحظه‌ای هم در به اصطلاح جهان متوقف نمیشه. کلاس‌های علم هستند و هر جا از عالمی اندیشمندی سوالی پرسیده میشه جواب وقتی میدن خب یا با قرآن هست و استدلال به احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و میبینیم که میفرمایند امام بخاری رضی الله عنه یا از امام بخاری رحمه الله روایت شده یا حدیث رو ذکر میکنن، در آخرش میگن رواه الامام البخاری. همین که گفتن امام البخاری دیگه کسی نمیپرسه که آقا این حدیث صحیحه، نخیر. وقتی که گفتیم امام بخاری یا امام مسلم یا متفق علیه، یعنی امام بخاری و امام مسلم اون رو نقل کردن، اون حدیث رو آوردن، یا گفتن رواه الشیخان، دو تا بزرگوار اون رو منتقل کردن و اون حدیث رو آوردن، یعنی امام بخاری و امام مسلم، دیگه کسی حق نداره روی اون حدیث چپ نگاه کنه. اون حدیث صحیح هست و قابل اعتماد در همه قضایا، هم در مسائل فقهی، هم در مسائل عقیده و هم در مسائل اخلاق ازش استنباط میشه کرد. مثلا تمام احکامی که مثلا از اون حدیث میشه برداشت کرد رو دیگه بدون چون چرا اون حدیث قابل قبول هست و این بیانگر اون زحمت هایی هست که این ائمه بزرگوار متحمل شدن. خداوند از این بزرگواران در بگذره و قبرهاشون رو نورانی کنه و جا داره که ما عزیزان کتاب و شما بزرگواران و فرزندانمون رو تشویق کنیم که کتاب‌های امام بخاری و امام مسلم رو حفظ کنند و اونها رو آماده کنیم تا برای تاریخ امام بخاری ها و امام مسلم هایی باشند و ستارگان درخشانی در تاریخ مجد و عظمت سرزمین خودمون.